تکونش دادم، دستش تکون دادم. یک دو سه تا قرص در آورد خورد. نمیدونم چی بود. تمام زندگیمو براش گذاشته بودم. اگه توی خونتون یه دختر نوجوان دارین، این برنامه مال شماست. حتی اگه دور و برتون یه دختر نوجوان زندگی میکنه، این پرونده برای شما ساخته شده و توصیه میکنم از دستش ندین تا بتونین جلوی یه فاجعه بزرگ و کمرشکن رو بگیرین. در ضمن قبل از دیدن این پرونده و بعدش یه عکس از خودتون بگیرین و بعد اونا رو با هم مقایسه کنین. عکسای افتر بیفور من که خیلی فرق داشتن با هم. دوستان خوب و نازنین کارگاه اسمیتی، سلام به همه شما. به کانال خودتون خیلی خوش اومدین. مثل همیشه تشکر میکنم بابت کامنتاتون و میخوام همین اول برنامه یادآوری کنم که با لایک و سابسکرایب حمایتمون کنین و زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. امروز با هم یه پرونده بسیار عجیب رو بررسی میکنیم که اوایل تابستون سال 87 تو شرق تهران اتفاق افتاد. پس بی معطلی بریم و یه نگاهی بندازیم. مورد متهم است به مباشرت در قتل عمدی بانو در تاریخ 12 تیر 1387 در تهران که دادسرا با عنایت به شکایت اولیای دم، گزارش مرجع انتظامی، گزارش معاینه جسد پزشکی قانونی و نظریه آن مرجع در خصوص سمشناسی و تایید سلامت روانی متهم از سوی پزشکی قانونی و بازسازی منطبق با واقع صحنه ارتکاب قتل از سوی متهم و صرف نظر از برخی کذبگویی‌های متهم با امعان نظر به اقرار ایشان و سایر قرائن و امارات موجود، ایشان را به زهدار دانسته و به استناد بند الف ماده 206 و مواد 207 و 209 از قانون مجازات اسلامی تقاضای مجازات ایشان را دارد. علی و سپیده سال 84 توی سفر شمال خیلی اتفاقی با هم آشنا میشن. اون موقع سپیده یه دختر 11 ساله بوده و علی یه پسر 21 ساله. علی توی همون دیدار اول به شدت شیفته سپیده میشه، با هم صحبت میکنن و سپیده شماره‌اش رو به علی میده. طبق گفته‌های علی وقتی برمیگردن تهران، علی شماره سپیده رو گم کرده بوده و برای همین با خواهرش میرن به آدرسی که سپیده داده. فردا سپیده میره پیش علی و گلایه میکنه که چرا روز قبل رفتن خونشون. علی براش توضیح میده که شماره رو گم کرده بوده و سپیده راضی میشه و دوستی اونا شروع میشه. از طرفی مامان سپیده ادعا میکنه که دخترش بهش گفته این دوستمه که با برادرش اومده، ولی اون همه دوستای سپیده رو میشناخته و میدونسته که اون دختر با سپیده دوست نیست و ازش خواسته دیگه به دیدن سپیده نره. علی یه مدت بعد با مادرش به خواستگاری سپیده رفتن، اما اونطور که علی میگه نوع پوشش سپیده باعث شده که مادرش اونو نپسنده و مخالفت کنه با این ازدواج. تقاضای قصاص دارین شما همینطور. رابطه دختر شما با ایشون در طول 2 سالی که با هم دیگه بودن برای چی بوده، چگونه بوده و در نهایت چرا به این نتیجه منجر شد؟ تابستون تقریبا 4 سال پیش بود که رفتیم شمال. ایشون دختر منو دید، دنبالش افتاد و به واسطه خواهرش بود، به واسطه ایشون افتادن دنبالش و خلاصه با هم دیگه اونجا که چیز نشدن، ولی انقدر پیگیری کردن، انقدر دنبالش گرفتن و اینا تا آدرس خونه و منزل اینا رو پیدا کردن. یا باید بدیش به من یا اینکه من اونو خفه میکنم یا میکشمش، باید مال من بشه. گفتم علی آقا سپیده مال شماست، ولی شما برو خانواده‌ت رو راضی کن. اگر مامانت راضی شد، چون سپیده الان ناراحته، سنی هم نداره اصلا خوب و بد تشخیص بده، که حتی مثلا برای خریدن ماشین خودشون منو به عنوان پسر همکارشون به شوهرشون معرفی کردن که منم رفتم 1-2 سال رفتم 1-2 تا ماشینم براشون بردم. شک کردم و تهدیدش کردم، گفتم دفعه دیگه من شما رو نبینم. یعنی بلای سر تهدیدش کردم. یعنی 3 سال پیش. 3 سال پیش. عموی ایشون هم باز در جریان افتاد که عموی ایشون در روز اولی که با هم ملاقات گذاشتیم هم دیگه ببینیم، به من گفتش که من از اینکه کسی بخواد برادرزاده‌مو اذیت بکنه بدم میاد، یعنی دوست ندارم چنین چیزی باشه. اینقدر به این SMS زنگ تا جایی که پدرش گوشیشو برداشت شکون. شما خانمتون به شما هیچ وقت نمیگفت که این مدت 4 سال یا بیشتر یا کمتر این مزاحم دختر شما هست؟ چرا مسائل زندگیتون رو با شوهرتون که تنها محرم زندگی شماست در میون نمیذارید؟ چرا میذارید به اینجا بکشه؟ این مصیبتی که شما باید روش توجه میکرد و فکر میکنید. به هر حال ما به شما تسلیت میگیم، ان شاءالله خود من به شما صبر بده. چند سالته؟ متولد 63 ام. سابقه نداری؟ شما متهم هستید آقا به مباشرت در قتل عمدی مرحومه. قبول داری که ایشونو کشتی؟ قبول دارم این کارو کردم. ما 2 سال 3 سال با هم دوست بودیم. توی اردویی که شمال رفته بودیم اونجا با هم آشنا شدیم که اومدیم تهران که از همون شمالم با موبایل خود من
به خود دختر خاله خودشون زنگ زد، اس دادن، صحبت هم حتی کردن. گذشت اومدیم تهران و قرار بود که یکی دو روز بعدش به من زنگ بزنه بی با هم دوست باشیم. با هم دیگه رفتیم بیرون. یعنی گفتش من میرم خونه دختر خالم، اینا یه بودن 40 دقیقه ساعت دیگه فلان جا وایس من میام. گفتم باش که دیگه رفتیم با هم رفتیم گشتیم. یه دوستی خیلی خوبی داشتیم با هم تو این 2-3 سال. یعنی مشکل خاصی زیاد نداشتیم. تمام چیز یعنی جوری بود که تمام زندگیمو براش گذاشته بود. یعنی به نیت اینکه باهاش ازدواج کنم هر چیزی که می‌خواست براش فراهم می‌کردم. هر چیزی می‌خواست براش، هر کاری می‌خواست براش انجام میدادم. پول موبایل براش خریدم که براش با هم راحت‌تر با هم صحبت کنیم. خیلی با هم خوب بودیم. یعنی همه کاری هم برای ایشون می‌کردم. انواع طلا، انواع گوشی، قبضای موبایل 120,000 تومان، 150,000 تومان، 200,000 تومان، لباس، هر چیزی که بگین. از اون ابتدا دختر خاله‌شون در جریان بودن، مادرشون خبر داشت. اطلاعی که من از این پرونده قتل دارم در درجه اول یک انتخاب غلط از سوی این آقا پسر بوده که پسر 24 ساله‌ای دختری رو برای دوستی و ازدواج انتخاب میکنه که این دختر 11-12 سالشه. نکته های دیگه ای که باز در این مسئله میتونه دخیل باشه، تشویقی که از جانب خانواده داره صورت میگیره برای ادامه ارتباط با این پسر. علی برای سپیده گوشی موبایل و سیم کارت خریده تا بتونه باهاش راحت‌تر در ارتباط باشه. بعد از مدتی قبض تلفن سپیده انقدر زیاد میشه که پرداخت‌ها برای علی سخته. چندین بار پرینت تلفن رو میگیره و متوجه میشه که سپیده با یه شماره دیگه تماس‌های زیادی داشته. وقتی در مورد اون شماره میپرسه، سپیده میگه که دوستم با دوست پسرش اختلاف دارن و من زنگ میزنم به پسره و دارم تلاش میکنم که آشتیشون بدم. بار دوم که این مسئله تکرار میشه، علی از دختر خاله سپیده کمک میخواد و سپیده جلوی دختر خالش قول میده که دیگه با اون شماره تماس نگیره. و بعدم برای اینکه علی نتونه پرینتاشو چک کنه، از علی چیزی میخواد که بریم ببینیم چیه. من اون ابتدا اولی که موبایل براشون گرفته بودم، خب به خودم زنگ میزد. بعضی مدتی قبضش خیلی زیاد. واقعا دیگه خودم توانم نمیرسه. قبضه خیلی زیاد. یکی دو بار پرینتشو گرفتم و شماره بود که واقعا از خود من بیشتر زنگ زده بودم بهش. که حتی به مادر ایشونم گفتم من پرینت این تلفن‌ها رو گرفتم، شما نگاه کنین. مدت زمان بیشتری که به من زنگ زده با من صحبت کرده، کمترین مدت زمانی بوده که با اون آقا صحبت کرده. شما خودتون بذارین جا من که این همه کار برای ایشون دارم انجام میدم، اینقدر دوستش دارم. حتی به خاطر اون خواستگاری که مادرم اینا به قول رفت بودن اومد در مغازه ما گفت مادرتینا اومدن اینجوری گفتن، رفتم دست مادر خودم رو با کمربند زخم کردم. خانم دید دست زخم شده این مادر منو. چون علاقه‌ای که بهشون داشتم، دوست نداشتم حرف دیگه رو قبول کنم. یعنی دوست نداشتم با مخالفت کسی روبرو بشم. یعنی میگم اون کاری که من برای ایشون کردم واقعا برای برادر خواهر خودم نکردم. بهش میگفتم اگه کاری با من داشتی فقط یه تک زنگ بزن. یعنی اصلا من گوشی جواب نمیدم، یه تک زنگ بزن قطع که میزد و بعضی وقتا این کارو. ولی همون سری قبضش گرفتم 145 تومن 146 تومن اومده بود. گفتم باشه عیبی نداره، اشکالی نداره. ولی خب من همونجوری که با تو رو راستم تو هم با من اینجوری باش. به من زنگ زدم بهش و گفتش که موبایلو یا میری سندش به نام دختر خاله‌ام میکنی یا دیگه به من زنگ بزنی من جوابت نمیدم، دیگه همه چی تموم شه. گفتم آقا این که نمیشه، حداقل وایس خودت بیای تهران بزنم به نام خودت، چه کاریه؟ گفت نه اگه این کار نکنی دیگه من جوابت نمیدم و دیگه همه چی تموم. گفتش تا نیم ساعت دیگه میتونم صحبت کنم ولی دیگه بهم زنگ نزن چون میخوام نهار بخورم و برم کلاس. من شک کردم یه ذره، ماشینم نداشتم، پیاده بود. برداشتم رفتم و وایسادم سر کوچه‌شون. ساعت 2:05 دقیقه اومد بیرون از تو کوچه خودشون رفت و منم دنبالش رفتم. جوری که ندید منو. رفتشو اصلا دیگه بهش تو اون مدت زمان زنگ نزد. دیدم دور میدون القدیر یه پژو وایساده، پژو نوفری رنگ. رفت نشست قشنگ جلو، گاز گرفتم رفتم. من ماشین چیز نداشتم دنبالشون برم. از تلفنی باجه تلفنی که جلوی آموزشگاه بود زنگ زدم و گفتم که کجایی؟ گفت تو کلاس نشستم. الان استادم میاد دیگه زنگ نزن. گفتم مطمئنی تو کلاسی؟ گفت آره. گفتم من الان جلوی آموزشگاه ادیبم، درم قفله. گفتش تو بیخود که رفتی اونجا اینجور حرفا. گفتش که نیم ساعت دیگه خودم بهت زنگ میزنم. گفتش تو رفتی اونجا چیکار کنی؟ گفتم خب می‌خواستم آقا ببینم روز جمعه کدوم آموزشگاهی که تو رفتی. گفت نه حقیقتش چیز دیگه. گفتم چیه؟ گفت بذار نیم ساعت دیگه بهت زنگ میزنم. یارو اومد نیم ساعت دیگه بهت زنگ میزنم. باز نیم ساعت دیگه خودش زنگ زد. گفتم چیه داستان چیه؟ کجایی؟ یارو کیه؟ شما زن دارید؟ بله. بچه‌م دارید؟ 99% شهر ما رو محکوم کردن. حالا این که من اصلا اینو قبول دارم که اشتباه بوده. شما نوشتید که همون آقای شیخی به شما گفته در ضمن میتونی از ایشون استفاده هم ببری. نه. تو پرونده هم چه چیزی گفتی؟ هم دختر خوبی هم کار میکنه، هم باش دوست بشی. میتونی باش بله. دوست باشی. باش دوست باشی. خب شما
با چه انگیزه‌ای حالا با این دختر ارتباط برقرار کردی که فکرتون بودی که با این دوست هم بشید؟ بزرگترین اشتباه زندگیمو مرتکب شدم، اینو خودم میدونم. قبول دارید که بزرگترین 100%. اشتباه زندگیتون مرتکب 100%. چه مدت زمان قبل از این واقعه با این دختر آشنا شدید؟ 2 ماه 45 روز. ایشون گفتن که این نقشه رو که محمد به دنبال اینها بره دوستان دختر شما کشیدن. شما در جریان این قضیه هستین؟ گفتن من که این نقشه رو بکشین. میگم که چون به من گفت ما مجبورم از دوستام کمک بگیرم. ایشون آیا خواستگار بودن؟ آیا با نه. هم دوست بودن؟ چه ارتباطی بین این دوتا بود؟ اینجور که نمیدونم، من دقیقاً برای آقای تو جریان نیستم، ولی اینجور که با ایشون صحبت کردن و اینا، من پرسیدن که مامان از بس که این علی به من گیر میده، من اگرم بخوام با علی برم بیرون مجبورم با یکی از به دوستای مثلا برادر دوستم بسپارم که مثلا مواظبم باشه. حالا اون روز آخری که این دختر شما به همراه ایشون بله میرن بیرون، به اون میگن که شما منو تعقیب بکن، ما رو تعقیب بکن، اگر یه موقعی اتفاقی برای ما خاص بیفته شما مواظب باشید. شما در جریان این قضیه بودید؟ نه من تو خب جریان حالا شما نبودم. چطور مادری بودید که دختر شما یه همچین قضیه به این مهمی رو از شما پنهون کرده؟ مادرش در جریان بود، حالا اینکه من در جریان نبودم که من فکر می‌کنم یعنی شما قطعا میگه یعنی که قطعا حتما اگه شما با مگه جمهور دنبال سپیده نرفتید، بعد با دایشون رفتیم گشتن، بعد الان من اصلا حالا نمیدونم چرا این حرفو میزنن، خودشون کاملا در جریان هستن. متاسفانه مادر ایشون خیلی به نظر من از نظر ریشه اجتماعی بخوایم اگر قضیه رو تحلیل بکنیم، مادر ایشون در واقع مؤثر در استمرار این رفتارها بوده. چند هفته قبل از این جنایت یه نفر سپیده رو برای کار به مردی به اسم محمد معرفی میکنه. سپیده و محمد با هم صحبت میکنن و سپیده ادعا میکنه که سابقه کار هم داره و مدتی توی کارگاه مبسازی کار کرده. از اون روز به بعد سپیده و محمد با هم در تماس هستن تا اینکه سپیده از محمد میخواد کمکش کنه و براش یه کاری انجام بده. سالته؟ 40 سابقه نداری؟ نه. نسبتی با این خانواده نداری؟ که من دفتری زدم خدمات توریستی و دنبال جذب نیرو می‌گردم، البته هنوز فعال نشده، دنبال بحث مجوز و جا مکان رو گرفته بودیم، تجهیزم کرده بودیم، دنبال به اصطلاح پرسنل می‌گشتیم که آقای شیخ که من یه نفر رو میشناسم به درد کار دفتری شما میخوره. بعد از فکر می‌کنم 1 ماه 2 ماه که شما تماس گرفتن، بعد گفتن که آقای شیخی شما من داده، من یه جلسه به رفتم دیدم ایشونا و گفت که یه پسری هست مزاحم من میشه، میخوام ببینه که من کسی رو دارم دیگه مزاحم من نشه. گفت که به همین حالت، حالا گفت میخوام که مثلا چیزی باشه که ایشون فکر کنه من نامزد کردم ازدواج کردم کسی دیگه مزاحم من نشه، شما دنبال ماشینشون ببینه شما رو دیگه دست سر ما برداره. خب پس از من خواستن، ما ابا کردیم ولی بالاخره دیگه تو روایتی کردیم و ما پذیرفتیم که این کارو انجام بدیم. این آقای علی ببینه که مثلا من یه آقای دنبال ایشون هست، همین فقط. ساعت 11 بود که ایشون توی خیابون دلاورم توی کاری چهارراه سوار ماشین آقای شد و صندلی عقب نشست. 2 تا 4 رد شدن تا اون میدون وسط رسیدن، ایشون نگه داشت، خانم مرا جلو نشست و تو جاده لویزان رفتن بالا تا ساعت 3:30 4 تقریبا کل تهران اینو دورد. از لویزان رفتن جنت آباد رفتن پونک، از پونک رفتن نیاوران رفتن لواسان رفتن تلو. همینجوری من 1-2 ماه گم کردم. دختر خانم من پیغام میزد که ما فلان جا هستیم مثلا شما برسون. گفتم باشه. این آقا میدونست من پشت سرش هست، یعنی به من گفت جوری بکشون ببینه. ما همینجوری رفتیم سر 4 استقلال، رفتم تو جنگل لویزان تا اومد این خانم رد بکنه، من دنبالشون برم، یه تأخیر بین ما افتاد. کل جنگل من تو 5-6 دقیقه تا 10 دقیقه من کل جنگل گشتم و اومدم پایین. یه فرعی خاکی بود که اصلا من فکر نمی‌کردم تو اون فرعی برم، تو اون فرعی من وارد شدم. که همین که 200 متر رفتم سر یه پیچ رد کردم، دیدم که ایشون ماشینش اونجاست و به یه حالتی داره روی یه نفر روی دستمال داره میکشه. روی چی؟ روی همون خانم دستمال چی؟ احساس کردم اینجوری، فکر می‌کردم مثلا داره یه چیزی پارچه روش میکشه. صندلی ایستاده بود پشتش یا بله نه صندلی ایستاده بود. تو مدتی که پیاده شدم ایشون گاز ماشین گرفت. صحبت شما که میگید که به من گفتش که دنبال ما بیا که این متوجه بشه من یه نفر خواستگار دارم یا مثلا یه نفر رو دارم دست سرم برداره، معقول نیست.
به خاطر اینکه شما خب یه آدم عاقل و بالغی هستید، میتونستی بگی خانم خب اگه بخوای بهشون بفهمونی که من یه نفر شما داری، همون لحظه میرفتی باهاش صحبت میکردی آقا ایشون خواستگار داره، ایشون فلان داره و قضیه تموم شد. حالا که شما 5 ساعت دنبال اینا تعقیب و گریز میکردید، خب این معقول نیست. همین سر باید واقعیت رو داد. اس ام اس هم گفتم که من دیگه خستم، میخوام ول کنم برم. حتی اس ام اس من اینجوری زدم که آقا این دست از این بازی بردارید، من خسته شدم. من قبول دارم فهمش منطقی نیست، من اشتباه کردم. اما به من دقیقاً همین جمله رو گفت. خب که یه پسری از مزاحم منه، میخوام که یه نفر رو ببینه با من، دست سر من برداره. شما در طول این 5 ساعتی که اینا رو تعقیب می‌کردید، درست 5 ساعت در حدود 5 ساعت تعقیب ادامه داشته، چند بار با هم دیگه با میسیج پیامک و چند بار تلفنی با هم صحبت کردید؟ موقع گم کرده بود من پیامک میزد که مثلا ما الان فلان جا هستیم، تو فلان مسیر، شما سریع بیا خودتو برسون. نشینه توی اداره دو دادسره دیدم، اینقدر اس ام اس فرستاده بود که قاتل تحریک شده، فکر کرده دوست دیگه پای کسی دیگه در میونه که سپیده رو کشته. خودش تو دادگاهی که تو دادگاه با هم داشتیم گفت من می‌خواستم ایشونو برای کارم نه منشی انتخاب کنم، عنوان منشی بذارم. بعد آقای قاضی که نشسته بود اونجا گفتن خب چجوری پدرش آگاهی نداشت اینو، مثلا پدر مادرش در جریان نبوده اینو برای کار گذاشتید؟ گفت من اول آشنا میشم بعد پدر مادرش رو در جریان میذارم. اگر شما اینها رو تعقیب نمی‌کردید این قتل واقع نمی‌شد. شاید از یه جهاتی درست میگن، یعنی اگر شما در این واقعه نبودید این دختر اون روز دنبال این پسر نمیرفت و 5 ساعت ارتباط تلفنی شما، چه پیامکی چه تلفنی، باعث عصبانیت و ناراحتی این متهم نمیشد. آقای قاضی انگیزه درست بوده کار شما در نهایت؟ انگیزه اولیه خدا شاهد کار بود، یعنی هیچ انگیزه دیگه غیر از کار نبوده. بعدم برای این قضیه من رفتم دادگاه جنایی، دادگاه عمومی به عنوان ارتباط نامشروع 99% ما رو محکوم کردن. حالا این که من اصلا اینو قبول دارم که اشتباه بوده. اگر بخوایم خوشبینانه به این قضیه نگاه بکنیم، ما با یه خانواده ساده مواجه هستیم که روی وضعیت مالی این جوان طمع کردند و خانواده‌ای که خب تایید می‌کردن این رابطه رو، کما اینکه مسافرت‌هایی می‌رفتن، ارتباط کاملا عیان بوده. اما نکته‌ای که اینجا قابل ذکره عدم اطلاع پدر خانواده از این رابطه است. در واقع اعضای خانواده مثل عمو، خاله، دایی و مادر این دختر نوجوان که از این رابطه اطلاع داشتن در واقع یه جوری موافق بودند و این پسر رو تایید می‌کردند. اما پدر خانواده که از این پسر خوشش نیامده بوده توی برخورد اولیه‌ای که با این جوان داشته و نظر مخالف داشته نسبت به این رابطه، کاملا از تمام روابطی که اینجا اتفاق می‌افتاده بی اطلاع بوده. شاید اگر پدر خانواده هم در جریان این رابطه قرار می‌گرفت، جلوی این قتل حتما گرفته می‌شد. یعنی بیشتر خریدی که داشتیم، لباس، شلوار، هر چیزی که می‌خواستیم میرفتیم با هم میگرفتیم، با دختر خاله‌اش، عموش، دوستش و حتی خیلی از وسایل اتاق خودش هم من میومد میگفت مثلا اینجوری اونجوری، اینو میخوام اونو میخوام، میگرفتم. بعد خودش که مدرسه بود زنگ می‌زدیم با مادرش هماهنگ می‌کردیم، میفرستادم خونه‌شون تحویل مادرشون. علی رو بعد از قتل متوجه شدم که علی نامی کشتش. به من گفتش که میخوام ببینم چقدر دوستم داری. گفتم تو هر کاری بگم برات انجام میدم. گفتش که برای 28م که تعطیلی، گفت 28م 2 میلیون پول بریز به حساب. ماشینمو گذاشتم برای فروش. ماشینمو فروختم و 2 میلیونی که پیش گرفته بودم از خریدار همون روز 28م ریختم به حسابش. که برگشت گفتش علی میخوام قبض 2 میلیونی که ریختی بهم نشون بدی. گفتم آقا برای چیته؟ تو میری تو آبربانکت نگاه میکنی، آبربانک هم مال مادرشون، پولم خیلی ریخته بودم توش. بردم اونجا زنگ رفیقشون زدم، خودش اومد پایین بهش دادم و خیلی هم خوشحال شد و سالم تبریک گفت و رفتش و منم خودم فردا رفتم حفوظی که نزدیک خونه خودمون بود، طلاش خریدم، عیدی براش یه مقدار کیف و اینا گرفتم، هولوش 200 تومانم تراور گذاشتم تو پاکت. شب بردم در خونهشون، بهش گفتم که عیدت مبارک و سال تحویل همه چی، بهش تبریک گفتم و بهش دادم اومدم. خیلی هم خوشحال بود، اصلا مشکلی یعنی آنچنانی اصلا نداشتیم. بعد از یه مدتی عموی ایشون و عمه ایشون هم خبردار شدن. ما حتی مسافرتی هم با مادر ایشون و عمه ایشون رفتیم. می‌خوایم بریم شیراز با مادرم و عمم، یه مقدار پول می‌خوام. گفتم
همین سه تا فقط میخواید بابات اینا نمیاد. گفتش که نه، ما مامانم از طرف مدرسه اونجا مدرسه گرفته، میخوایم بریم اونجا. بهش گفتم میتونم منم بیام چون تنها بودم. گفتش که بذارم با مامانم صحبت بکنم بهت خبرش میدم. گفتم باش. حدودا نیم ساعت 40 دقیقه بعدش به من زنگ زد و گفتش فردا هم ردیف کن که بریم شیراز. گفتم یعنی مامانت مخالفت نکرد؟ گفت نه مشکلی نه، فقط باید هتل بگیریم. گفتم مشکلی نداره، از لحاظ مثلا هتل و خرج و خوراک و اینا هیچ مشکلی نداره، بالاخره پول هست خرج. خلاص رفتیم شیراز، 4-5 روز اونجا بودیم، خیلی خوب، 2 تا اتاق گرفته بودیم. رفتیم بازار و کلی هم خرید کردیم، خیلی واقعا خرید زیادی هم. سوغات برای همه و اینا خریدیم و اومد. اونقدری که به ایشون محبت می‌کردم به خواهر برادر خودم محبت نمی‌کردم. من با مادر ایشون هم رابطه خوبی داشتم. اون شخصی که متوجه شدی که ایشون باش در تماس و بیشتر از شما با اون صحبت میکنه تلفنی، در نهایت شناختی یا نشناختی؟ نه. و چرا در این مدت شما بازم ایشون رو میدونستید که مشکوکه؟ از نظر شما مشکوک بود دیگه، نه؟ یعنی در نهایت نفهمیدی که این کی بود که این با این تماس میگرفت؟ من به حرف چرا بهش خیلی میگفتم. طبق گفته‌های علی وقتی وارد جاده فرعی شدن هنوز سر استرس بازی‌های سپیده دعوا می‌کردن. هر دوشون مشروب خورده بودن. علی انقدر عصبانی بوده که نمیدونسته چی کار کنه. از ماشین پیاده میشه و آب به صورتش میزنه. ولی وقتی برمیگرده میبینه سپیده سریع تلفنشو قطع کرد. همین باعث درگیریشون میشه و علی یه مش به سپیده میزنه و سپیده هم اونو میزنه و بعدم دست علی رو گاز میگیره و علی هم گلوشو فشار میده. علی ادعا میکنه اصلا تو حال خودش نبوده و کمی خوابش برده، ولی وقتی بیدار شده متوجه شده که سپیده مرده. برای همین به سمت یه بیمارستان میره و سپیده رو توی یه جوی آب نزدیک بیمارستان رها میکنه. محمد که شک کرده و حدس میزنه علی بلای سر سپیده آورده و از طرفی توی تعقیب و گریز گمشون کرده، با نشونه هایی که سپیده قبلا داده خونه علی اینا رو پیدا میکنه و به برادرش میگه که یه کاری برای علی بکن چون خودشو توی دردسر انداخته. برادر علی هم باش تماس میگیره اما متوجه نمیشن که دقیقاً کجاست. برای همین محمد و برادر علی میرن در خونه سپیده و جریان رو به مادر سپیده میگن و از اونجا هم میرن اداره آگاهی. بعدن علی بازداشت میشه و جسد سپیده رو پیدا میکنن. توی اتوان این بعد من متوجه شدم یه پژو دنبالم. سرعتمو کم کردم، کم کرد. لایه کشیدم، لایه کشید. خیابون عوض کردم، خیابون عوض کرد. وایسادم، وایساد. موقع برگشتن همون لواسان اینا بودیم. سر تلفن جر و بحثمون شد با هم. همین که اومدم تو ماشین نشستم، گوشیو قطع کرد و قایم کرد. گفتم چی بود؟ با کی حرف می‌زنی؟ چرا به من نمیگی؟ خب مثلا آقا اگه با من مشکلی داری بگو، چرا قطع نمیگی من؟ همین که داش گاز میگرفت منم دست انداختم و گردنش گرفتم. 2-3 بار صدا کردم. تکونش دادم، دستش تکون دادم. دیدم جواب نمیده. وحشت کردم. نمیدونستم چیکار کنم. لحظات آخری که منجر شد شما ایشون رو خفه کنید، چه بحثی بین شما مطرح شد که شما عصبانی شدید؟ سر همون تلفن. سپیده نوجوان بود وقتی که ایشونو دید، میخواست تجربه کنه، کنجکاو بود. من تا یه حدی میتونستم روش نفوذ داشته باشم، بعد از اون دیگه نه. میخواست تجربه کنه، منم متاسفانه اجازه دادم که این کارو بکنه. میخواست تجربه کنه، کنجکاو بود. میخواست تجربه کنه. دوستان عزیز، پرونده علی و سپیده هم تموم شد. همونطور که همه متوجه شدیم غفلت و سهلنگاری یه مادر به قیمت هدر رفتن عمر و جوونی 2 تا آدم تموم شد. مادری که مسائل به این مهمی رو از پدر خونه پنهون کرد و طمعکارانه از عشق یه پسر جوان سوء استفاده کرد. لطفاً نظراتتون رو در مورد این پرونده دردناک برام کامنت کنین و لایک و سابسکرایب هم فراموشتون نشه. تا برنامه بعدی پرونده جنجالی دیگه به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.